بینندگان گرامی یو اس ایران تیوی، با عرض سلام و ادب و احترام خدمت همه شما عزیزان در هر جای جهان بر وسیله که ما را میبینید و یا صدای ما را میشنوید، امیدوارم که حال همه شما خوب باشه و با خیال راحت این برنامه را دنبال میکنید. من جلیل مرتضوی هستم. امروز جمعه 23 سپتامبر 2022 میلادی و برابر است با اول ماه مهر 1401 خورشیدی. دوستان گرامی، در برنامه امروز با آقای داریوش سجادی خواهیم بود، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی در تهران. همچنین به چند پیامی که برای ما رسیده برای شما پخش خواهم کرد و میدونی که ارتباط با ایران از طریق اینترنت کار سختیه. در بعضی جاها اینترنت قطع، در بعضی جاها به زحمت. بنابراین ما سعی کردیم که از طریق اینترنت با آقای سجادی در تماس باشیم که نشد، ولی از طریق تلفن معمولی با ایشون صحبت خواهم کرد. و اما دوستان، قبل از اینکه آقای سجادی رو بیارم رو خط، باید بگم که کلن این جریانی که در ایران اتفاق افتاده و تظاهراتی که در چند شهر هستش و تمام مطبوعات، رسانه‌های خارجی در این مورد نوشتند و گفتند، از حالا به بعدش دیگه تکرار مکرراته، چون چیز جدیدی نیستش. امروز اتفاقا بهتون بگم که Associated Press و Guardian مقاله‌ای داره در ارتباط با کنفرانس مطبوعاتی آقای رئیسی، رئیس جمهور ایران در سازمان ملل، و نوشتن که آقای رئیسی در این کنفرانس مطبوعاتی به مهسا امینی اشاره کرده و گفته که من بلافاصله دستور دادم تا این مسئله تحقیق بشه و خودم هم مستقیم با خانواده اینها در تماس بودم و گفتم که این 100% تحقیق خواهد شد که ببینیم چه اتفاقی افتاده. در اینجا Associated Press و Guardian به طور کلی می نویسن که آقای رئیسی گفتش که نمیشه که یه بام و دو هوا باشه. این همه آدم ها که توسط پلیس در امریکا کشته شده و یا در انگلیس، آیا در مورد اونها این همه جنجال به پا شده؟ تا حال کدوم یکی تحقیق شده؟ داستانشون چیه؟ بنابراین اینجا گفته که ما دچار اسیر تبلیغاتی هستیم که در حقیقت ارتباطی با این موضوع نداره، و شاید هم درست میگه، چون الان تو رسانه‌های ایران سیتیز من میبینم که حرفای تکراری هر دقیقه میزنن، حرفی که یه ساعت پیش گفتن دوباره تکرار میکنن. اتفاقا تنها گزارشی که دیدم گزارش فاینانشال تایمز هستش، که فاینانشال تایم در گزارشی از تهران اشاره میکنه حرفایی که در خیابان اتفاق افتاده توسط مردم و حرفای مقامات ایرانی. میگه در حال حاضر میگن 13 نفر در این تظاهرات کشته شده که 3 نفر از اونها نیروی نظامی هستند، ولی در گزارش‌های رسانه‌های دیگه صحبت از 17 نفر تا 31 نفر هم میگن، ولی هیچکی دقیق نمیتونه بگه. جالبتر از همه این هست که روزنامه واشنگتن پست امروز به قلم سردبیر مقاله‌ای نوشته، باز اشاره کرده که آقای رئیسی اومده و ایشون هم طبق معمول هولوکاست را انکار میکنه. اگر من گزارش 60 minutes رو خودم نخونده بودم باور میکردم دیگه. شما وقتی اطلاعاتت کم باشه همینه. در اون گزارش که خانم لسلی استار رفته بود ایران و مصاحبه کرده با آقای رئیسی، حتی ترانسکریپتش، یعنی نوشته هاش که به صورت نوشته گذاشتن تو سایت CBS موجوده. اگه کسی خواست من میتونم اینو براشون بفرستم. در اونجا از آقای رئیسی خانم استال میپرسه که نظر شما در مورد هولوکاست چیه؟ گفتش آیا هولوکاست اتفاق افتاده یا نه؟ حالا چرا این سوال میکنه؟ اون خودش هم حالا سوال برانگیزه، حالا ما کاری به اون نداریم. آقای رئیسی میگه بله، یه چیزایی هست،
ولی چیزی که برای ما خیلی عجیبه و اون اینه که چرا اجازه نمیدن در این مورد تحقیق بشه؟ اگر این درسته که نباید جلوگیری بشه از تحقیق، تحقیق خودش تازه بررسی مسائل دیگری در این موضوع خواهد بود. فقط در همین مقدار که ایشون سوال کرده که چرا پس اجازه تحقیق نمیدن، چون میدونی که در بعضی از کشورهای اروپایی، حتی در انگلیس و فرانسه و آلمان، صحبت کردن در مورد هولوکاست و تحقیقش غیر قانونیه. شما اگر در اون کشورها دست به همچین اقدامی میزنین شما دستگیر میشید. ولی چیزی جالبتر از همه اینا، این شلوغ پلوغی های ایران دوستان ارتباط خیلی عجیبی داره با اوضاع اقتصادی جهان. امروز اگر دوستایی که معمولاً در ارتباط با وال استریت یا به طور کلی بازار سهام دنبال میکنن، بازار سهام به طور وحشتناک داره میاد پایین. امروز هم دقایق پیش دیدم داو جونز 450 واحد پایین بود، نزدک 250 واحد، S&P 500 هم به همین شکل. جالبه که خود گلدمن ساکس که یه بانک خیلی یعنی سرمایه‌گذاری مالی معتبر هستش و روی این بازار اقتصاد همیشه نظر میده، اونها همه منفی دارن نگاه میکنن، چون نفت امریکا که معمولا انبار میشه که ریزرو اورژانسشون هستش، میگن که از سال 1984 به اینقدر انقدر در پایین رقم پسنداز خودش نیست. یعنی اینا یه سری نفت انبار میکنن برای روزهای اورژانس، میگه از اون دارن استفاده میکنن، قیمت بنزین اومده پایین به این خاطره، ولی میگه این خطرناکه چون در پایین ترین رقم خودشه. به هر حال صحبتی که آقای رئیسی کرده بود در سازمان ملل و سخنرانی امروز نخست وزیر اسرائیل در سازمان ملل هم به نظر من فوق‌العاده قابل اهمیته، چون ایشون در این سخنرانی گفته که دو کشور در کنار هم تنها راه زندگی مسالمت آمیز بین فلسطینی ها و اسرائیلی هاست. یعنی نخست وزیر فعلی اسرائیل اومده رسمی اعلام کرده که دو کشور یعنی فلسطین و اسرائیل در کنار هم میتونه کمک کنه برای صلح در منطقه. و بعد از اینکه این سخنرانی تمام شد، بلافاصله هم آقای بایدن رئیس جمهور امریکا و هم آقای ترودا نخست وزیر اسرائیل، میگم نخست وزیر کانادا، توییت کردن که این بهترین صحبتی هست که نخست وزیر اسرائیل کرده و باید این اقدام انجام بشه. اگه یادتون باشه در برنامه قبلی هم خدمتتون گفتم که رئیس پلیس اسرائیل، چون الان شلوغ پلوغی در اسرائیل هم شروع شده، رئیس پلیس اسرائیل پریروز یه مصاحبه انجام داد با روزنامه یدیو دهارونوت که گوشه های آن در جروسنم پستم چاپ شده بود و گفته که ما هم در این شلوغی ها حتما باید اینترنت قطع بکنیم تا جلوگیری بشه از هرج و مرج. یعنی الگوی ایرانی رو این میخواد در اسرائیل پیاده کنه، چون اگر نگاه بکنید در مقاله‌ای که امروز دیدم تو واشنگتن پست، اینم خیلی جالب بود که میگه که هم فیسبوک هم توییتر که یه سری از اکانت های قلابی، همون فیک اکانت هایی که بود، همه اونا رو در آورده و این هشتگ هایی که همه انجام میشد در ارتباط و مسائل مختلف از جمله ایران، اینا همه فیک بودن، وجود خارجی نداشتن. میگه که فیسبوک و توییتر بعد از تحقیقات به این نتیجه رسیدن که این کار وزارت دفاع بوده، دستگاه اطلاعاتی امریکا در وزارت دفاع. حالا واشنگتن پست توصیه میکنه که اگر این کارتون در راستای بهتر کردن اوضاع اطلاعاتی هست،
بهتره که رسمیش بکنید، شما مثل چین و روسیه اقدام بکنید، نه که پنهانکاری کنید بعد شما را قطع کنن دیگه هیچی نگید. تازه این خودش داره توصیه میکنه، نشون میده که دوستا اتفاقی که در ایران افتاده و اینها برنامه ریزی های قبلی بوده. و البته میدونید که برنامه ما یو اس ایران تی وی سعیش بر اینه که نقطه نظرهای مختلف رو براتون پخش میکنه، حالا بعضی ممکنه خوششون بیاد بعضی خوششون نیاد. میدونید که دوستا ما روی علاقه این کار رو در انجام میدیم، علاقه هم خریداری نیستش و خریدنی هم نیستش. دوستایی که با ما همکاری میکنن صرفا روی علاقه به ایران هستن که سعی میکنیم تا اونجایی که میتونیم با ارائه منابعی که داریم شما را از اوضاع آگاه بکنیم. حالا این تصمیم شماست که این اطلاعات رو قبول داشته باشید یا نه، ما فقط گزارش میکنیم. بنابراین نگران هم نیستیم که ممکنه بعضی از ما خوششون بیاد یا بعضی از ما خوششون نیاد. تلاشمون بر اینه که شما را در بهترین شرایط آگاه بکنیم. چند تا از دوستا در همین ارتباط خانم مهسا امینی برای ما یک کلیپی فرستادن. من مستقیم نتونستم اینو خودم چک کنم، ولی دیدم چند نفر فرستاده میگن این خواهر خانم مهسا امینیه که داره مردم رو نصیحت میکنه. با هم به این کلیپ گوش کنیم تا بپردازیم به پیام دوستای دیگه. خواهر آیسان مردم پسندی هستم، آیلار مردم پسندی. خواهر من روز دوشنبه از خوب کردن به اثر ایست قلبی و هیچ ربطی به قضایای دیگه ندارن و کسایی رو که از این قضیه سوء استفاده میکنن واقعا کارهای اشتباهیه، چون یک خانواده داغدار رو دارن اذیت میکنن. مادر من الان احتیاج داره که فرزندش رو با خیال راحت به خاک بسپاره. لطفاً لطفاً سوء استفاده نکنید از داغ بچه مردم. خب دوستان، من شخصا نمیدونم که این خواهریشون هست یا نه، چون چند نفر از دوستا فرستاده بودن. من پخش میکنم در چارچوب آزادی بیان. میدونید که دوستان ما از آزادی بیان در این برنامه استفاده میکنیم، هر کی میاد نظر خودشو میگه، ممکنه بعضی خوش نیاد و بعضی خوش نیاد، بعضی حتی به من بد و بیرا بگن، این مسئله نیست، این تشخیص با شماست و من نگران این موضوع نیستم، چون همیشه برنامه های ما در این منوال بوده که در چارچوب آزادی بیان هر کسی حق داره نظرشو بگه، ولی این شما مجبور نیستید که حرفشو قبول کنید، شما نظرتونو میدید، ما این همونو یا چاپ میکنه یا با صدای خوب. و اما دوستان این اتفاقی که در ایران افتاده خیلی عجیبه، چون روی این مدت ها کار میکردن. یکی از دوستای این برنامه در آلمان خانم گلی ایزدی که از دوستای بسیار خوب ما هستش، در خیلی از پروژه ها به ما کمک کرده و فوق‌العاده یک بانوی بسیار ایران دوسته، ولی علاقه به مسائل ایران داره. یه پیامی برای من فرستاده که برای من خیلی جالب بود وقتی این پیامو شنیدم. حالا با هم به پیام خانم ایزدی گوش میکنیم تا من برمیگردم. سلام و روز بخیر آقای مرتضوی و درود فراوان دارم به خانواده گرامیشون. اولا در رابطه با این مسئله مهسا امینی میخواستم که یک صحبتی داشته باشم. آقای مرتضوی، خیلی متاسفم از اینکه یه همچین اتفاقی برای این خانواده و این دختر جوان افتاده توی جامعه ما، و متاسفم و دلم واقعا به درد میاد که این صحنه ها رو در کشور خودم میبینم که مردم چجوری دارن به جون هم دیگه میفتن و همه چیز رو خراب میکنن. من با این مسئله، با این شکلش به هیچ عنوان موافق نیستم. اگر هم صحبتی داریم باید مسالمت آمیز باشه که حتما بخشی از جامعه ایران
حرفاشون به حق هستش، بنابراین ما باید حقمون رو از طریق راه درست بگیریم. از اونجایی که من مادرم در ایران زندگی میکنه، هر چند روز یک بار با مادرم تماس تلفنی دارم. در اون زمانی که من بلیتم رو گرفتم، حدود یک ماه و نیم پیش، من با مادرم تماس تلفنی داشتم مثل عادت همیشه. پای تلفن مادر من از من خواست و به من گفت: گلی، اگر که میتونی برای اون زمانی که تو میخوای بیای ایران، یا آمدنت رو عقب بنداز یا پروازت رو کنسل کن. من خیلی تعجب کردم و از مامانم پرسیدم که آخه به چه علت من باید این کار رو بکنم؟ من مدت هاست که بلیتم رو رزرو کردم و تعطیلات برداشتم و واقعا نمیتونم، حالا اصلا مسئله بلیتم نیست، مسئله قیمتش هم نیست، ولی من تعطیلاتم رو از دست میدم، چون تعطیلات دیگه ای رو من در امسال به هم تعلق نمیگیره. بعد پرسیدم که خب برای چی شما این صحبت رو میکنین؟ گفت: والا همه الان دارن صحبت میکنن، همه دارن میگن که در اواخر شهریور ماه و اوایل مهر در ایران اغتشاش و شورش میشه، اگر تو میتونی نیا، یا اینکه دیرتر بیا. من گفتم: مامان، این چه حرفیه که شما میزنید؟ اینها حتما شایع است، حتما دو مرتبه خبرگزاری های بی بی سی و سعودی اینترنشنال و این چیزا رو دارین نگاه میکنین، تو رو خدا به این حرفا گوش ندین، اینا شایع است. مگه میشه یه همچین چیزی؟ اگر هم یه همچین اتفاقی قرار باشه بیفته، خب مامورای امنیتی ما که همینطوری دست روی دست نمیذارن، حتما اونها اطلاع دارن که چه اتفاقی ممکنه در آینده توی ایران بیفته و یا چه برنامه هایی ممکنه برای شلوغ کردن ایران داشته باشن. خب مادر من گفت: والا من نمیدونم، این حرفاییه که همه میزنن، منم خواستم به شما بگم که بهت بگم که اگر میتونی پروازت رو عقب بنداز. این مسئله آقای مرتضوی مال یک ماه و نیم دو ماه پیش بود، یعنی من میخوام بگم این مسائلی که الان توی ایران را افتاده بر سر مهسا امینی، مهسا امینی فقط یک وسیله و یا یک قربانی این جریان هستش. الان من میفهمم حرفی که مادرم دو ماه پیش میزد، تمام این مسائلی که الان تاره به این صورت توی ایران داره اتفاق میفته، یک برنامه ریزی از قبل شده بود و فقط منتظر یک مسئله ای بودن که اون رو به صورت بسیار بسیار بزرگ واقعا به این شدت و این حدت برسونن و مهسا امینی رو کردن به قول معروف پرچم عثمان دستشون و همه جا دارن این مسئله رو عنوان میکنن و یک بُعد عظیم سیاسی و امنیتی دارن به این مسئله میدن. من خواستم که این مسئله رو عنوان بکنم. وقتی که این صحنه ها رو توی ایران دیدم، وقتی که این جرقه رو توی ایران دیدم، بلافاصله من یاد حرف مادرم افتادم که دو ماه پیش من باهاش تلفنی در تماس بودم و همین حرف رو به من زد. و یا حتی این مسئله حجاب الان حدود یک چند هفته ای هستش که توی ایران به شدت داره عنوان میشه، به شدت داره بحث میشه راجبش. یک سری محدودیت ها عواملی هستن که خواستن که مسئله حجاب رو به این شکلش برسونن که از مسئله حجاب به اسم حجاب و اسم خانوم های ایران یک جرقه توی ایران به وجود بیارن. حتی چند وقت پیش هم که با مادرم باز در تماس بودم، باز یه مسئله دیگه رو به من میگه، در حالی که من هر سال ایران میرم، در حالی که مادر من منو میشناسه و میدونه که من در ایران حجابم همیشه رعایت شده، خیلی ساده میرم، خیلی ساده میام، من اصلا یک انسان خیلی ساده زیست هستم، هر چند که من مسئله حجاب به این شکلش اعتقاد ندارم، من معتقد هستم که حجاب باید آزاد بشه، اجباری نباید باشه. اگر کسی معتقد هست
و دوست داره که حجاب داشته باشه، خب این یک میل شخصیه، باید داشته باشه. اگر کسی نمیخواد، خب اجبار نباید در این حد باشه. من معتقد به این مسئله هستم. خب دوستان، واقعا حرفهای بسیار صادقانه گلی ایزدی فوق‌العاده تفکر برانگیزه. این شایعه بوده، حتما یه خبرهایی بوده که مادر ایشون که نه سیاسیه، همش از این ور اون ور میشنوه، یه چیزایی به این گفته، الان بعد از 2 ماه دیدیم که درست از آب در اومده. و واقعا هم یه چیزی عجیبی هم هسته، چون روزنامه های خارج، حالا اون روزنامه هایی که نسبتا مثلا یه مقدار میخوان که هر موضوع، یعنی وقتی به موضوع میپردازن میخوان که تمام جوانه با بررسی کنن، چند تا این روزنامه میگفتن که آره ایشون به خاطر اینکه پلیس گرفتدش اونجا مورد ضرب شست قرار گرفته و اینجوری کشته شده، و از قول پلیس تهران می نویسن که نه، ایشون وقتی اونجا بوده دچار بیماری به حساب یست قلبی شده. برای اینکه ما بیشتر، یعنی می دونیم، ما نمی دونیم وقتی یکی رو تو خیابون می بینیم نمی دونیم مشکلاتش چیه، حالا چه جوان باشه چه پیر باشه هیچ فرقی نمی کنه. یه خانم دکتری از بیننده های خوب ما در آلمان این مسئله رو دنبال کرده بود، پری روز بیام یه پیامی فرستاده، بد نیست که به پیام این خانم دکتر که یه پزشک هستن در آلمان با هم گوش کنیم. بر شما آقای مرتضوی، میخواستم فقط بهتون بگم من خودم چون پزشک هستم و تا حالا با چند نفر که آنوریسم داشتن سر و کار داشتم، از علائمش اصلا بدون اینکه دقیقا مثلا این تحلیلایی که میشه میگن کتک خورده کتک نخورده اینا، ولی و مثلا اونجوری که پدرش میگه خانم مهسا سالم بوده، هیچیش نبوده، اصلا مشخص این آنوریسم داشته. یا آنوریسم اکثرا به صورت ظاهر خیلی سالم هم به نظر میرسن، هیچ کس فکر نمی کنه که مشکلی داشته باشه، و بعد و هر کسی میتونه آنوریسم داشته باشه، چون آنوریسم اصلا مشخص نمیکنه مگر اینکه از طریق سیتی اسکن میبینن که این شخص آنوریسم داره. آنوریسم هم ضعف رگ‌های مغزه که هر لحظه و در هر زمانی میتونه غیر منتظره، به خصوص البته زمانی که استرس زیاد، استراب شدید، این رگ بترکه و خونریزی میکنه. معمولا هم اکثرشون میرن اغما، به کما میرن بعدش، ولی نجات دادنشون هم اکثرا خیلی کم پیش میاد که بتونن نجات پیدا کنن. آنها در موردی نجات پیدا میکنن که از که به طور تصادفی مثلا یه بیمار داشتم که ایشون مشکل گردن داشت، رفته بود ارتوپد، بعد گفت سردردم میگرفت، سر و گردن و سیتی سکن کرده بودن و فهمیده بودن که آنوریسم داره. البته تو گردنم مشکل داشت، ولی آنوریسم رو عمل کردن، جلوی خطر گرفته شد. ولی به اصطلاح آلمان ها میگن کسی که آنوریسم داره انگار که یه بمب لحظه‌ای توی کلش هست، چون هر لحظه ممکنه این اتفاق بیفته. یه مورد هم داشتم که اصلا توی یه دختر 19-20 ساله بوده، اونم البته رفته بوده توی دیسکو بودم با خواهرش، یک دفعه این حالت براش پیش میاد و سردرد شدید و میفته و میان و متاسفانه همون خونریزی میکنه، به اغما میره، خونریزی میکنه و بعد کار زیادی نمیتونستن براش بکنن. بعدش اونجوری شده بود که مثل حالت چی میگه عقب افتادگی براش پیش اومده بود، و یعنی و چند نفرم میشناسم که اونا هم اغما، در حالت اغما رفتن ولی نتونستن نجاتشون بدن و مردن. و این علائمی که هستش از خانم مهسا امینی مشخصه که ایشون هم آنوریسما داشته. من تعجب میکنم که چطور هیچ پزشکی در این مورد اصلا صحبت نکرد.
خب دوستان، واقعا پیام خانم دکتر رو از آلمان شنیدیم و من با این علایم انیوریزم در امریکا آشنا هستم. البته ما چون از خانم دکتر اجازه نداشتم اسمشو بگم، حالا شاید در برنامه های آینده بتونم خودشونم بیارم رو خط که خودشو معرفی بکنن. به هر حال این مسائل پزشکی دیگه و اتفاق میفته. خب دوستان، تا چند لحظه دیگه میریم تهران با آقای داریوش سجادی. شنوندگان گرامی، با آقای داریوش سجادی در تهران هستیم. آقای سجادی، میدونم اسکجل شما اینقدر پر بود، ولی سپاسگزارم از اینکه لطف کردید، دعوت ما رو قبول کردید که در خدمتتون باشیم در یو اس ایران تی وی. حال شما چطوره در تهران؟ من در خدمت شما و بینندگان تلویزیون شما سلام عرض می‌کنم. خوشحال شدم که در خدمتتون باشم. تهران خود من الان تقریبا بیش از یک ماهی اومدم. هوا دیگه نزدیک که پاییز نمیشه پاییز شده. خب در جای خبر هستی که سر این قضیه مرحوم محسنه ای هم یه سری آشوب شهری در تهران و جای دیگه هم شده. دست کنم که هستم برای توجه کریشتر. حتما. اولا که آقای سجادی، میخوام به شما تبریک بگم در مورد مصاحبه بسیار جالبی که با آقای دکتر امیر عبداللهیان انجام دادید. به نظر من یکی از بهترین مصاحبه‌هایی بود که نه تنها راجع به اوضاع ایران و اون چیزی که خیلی علاقه‌مندن بشنون، یکی اینکه پیشنهاد شما در مورد ایرانی‌های خارج از کشور باید یه نماینده داشته باشن در مجلس. حالا در این مورد یک روز دیگه میخوام باهات صحبت کنم، ولی به دوستا توصیه میکنم که این مصاحبه آقای سجادی رو با آقای امیر عبداللهیان حتما ببینن، تو یوتیوب هم هستش. به هر حال آقای سجادی عزیز، اولا یه تیتری اومد در یکی دو ساعت پیش، تمام رسانه های صهیونیستی نوشتن که قرار بود آقای رئیسی یک مصاحبه ای با کریستین امانپور در سی ان ان انجام بده. همه چی هم آماده بود، ولی لحظه آخر که بنا به گفته کریستین امانپور و رسانه‌هایی که از او کد می‌کنند که دستیار آقای رئیسی اومده گفته که بله، اگه می‌خوای مصاحبه انجام بشه لطفاً روسری باید داشته باشی. بعد ایشون هم گفته بود نه، اینجا امریکاست، یه همچون قوانینی نیست و فلان اینا. اون گفته بود به هر حال این روش کار ما هستش، هر کسی که با آقای رئیسی میخواد مصاحبه کنه اگر خانم هست باید روسری داشته باشه، که کریستین امانپور میگه قبول نمیکنه و بعد مصاحبه انجام نمیشه و میگه که آره ما الان چند ساعت تو این کار میکردیم و نمیدونم مترجم آوردیم اله بله. ولی من اتفاقا با آقای رئیسی تبریک بگم، بسیار کار خوبی کرده. حالا بهت میگم چرا و نظر شما رو میپرسم. اولا در همه جا کد شده بود، 60 منتس هم که اون رو باستاب داده بود، رسانه های صهیونیستی خیلی عصبانی بودن که چرا خانم لسلی استال که خودش تقاضای مصاحبه با آقای رئیسی کرده بود رفته بود ایران و روسری پوشیده. لسلی استال هم گفته بود که آره به ما گفتن که این رسمشه و این کار کرده، بنابراین از همون رسمی که انجام داده نمیخواسته در مقابل کریستین امانپور هم کم بیاره، چون ایشون میخواسته که از آقای رئیسی سوء استفاده کنه برای بهتر کردن وضع خودش، چون کریستین امانپور الان در جایگاه آنچنانی در میان خبرنگارا نیستش، برنامهش افت کرده، همه هم میدونن. حالا دلم میخواد نظر شما رو در این مورد بپرسم. اولا من تشکر میکنم بابت رزومه که شما، من اگه بخوام دقیق بشم که بودم این داستان عقبه هم داره. شما اگر خاطرتون باشه بعد از انقلاب اسلامی هم خانم اولیان و فالچی به عنوان خبرنگار زن مشهور ایتالیایی بود که مصر بودن به آیت الله خمینی مصاحبه کنن و تو مصاحبه هم در واقع تیم مصاحبه تنظیم کننده مصاحبه مقید کردن ایشون که باید با حجاب بیاد جلوی آنجور خانده، و ایشون هم به اجبار ایشون ترش کرد. اما به توجه که خب خانم فلاچی زن بسیلات کار کشتی بود تو حوزه کافت، تصبه بود که میتونه با آیت الله خمینی هم چلنج در واقع باید صوتی کنه. به آیت الله خمینی گله کرد که بنا مجبور کردن این روشن سرم کنن. خب آیت الله خمینی هم بعد از سنه بهشون پاسخ داد، گفتش که آن بردارسید
گفت منو مجبور کردن و دلم نمیخواد فرم کنم و جلوی ایشون و ایشون برداشت. آقای جلو خواهدم در پاسخ بگوش که البته در دین ما خانوان بسیم شما میتونم بردارم خود شرایی مطلقی بود شیطن اتفاقی در واقع که چون ما در دین اسلام باید آقای بالای 60 سال که پیر محصول میشن حجاب شما از اونه که جوری از تنگ خانم آپاناچی رو پاتر کرد. حالا این تا خیلی معروف شد اون وقت. حالا الان خانم اما بود این مسئله که فرد مدین کنسل کردن ببینید در واقع آیتالله روی که بزنید زیرکی به خرج دارم. چرا؟ چون در حال حاضر که در داخل ایران یه جنبش روسری سوزان به بهانه یه مماجره در ایران را افتاده، خب اگر آقای رئیسی میپذیره در مقابل خانم امانپور که مصر بوده بدون حجاب بشینه به نوعی چراغ سبزی میداد به اون جنبش روسری سوزان بهشانه نزده من تقریبا سوا میکنم زیرکی به خرجا که تن به اون بازیه یعنی پیزنده خانم امانپور بده نکه کدشتر این خانم امانپور هیچ وقت تحلیلگر رسایی نبوده، همه کردیش رو روی گزارش های داشته بدن این خیلی بسیار داره سینه میشه رو موانی تحلیلگر معرفی کنه. فکر نمی کنم اندازش اندازهی باشه که آقای رئیسی از دست دادن مصاحبه ایشون بهشون لب نگذارن. دقیقا همینطوره، من باید موافقم. چون یادم میاد اوایل انقلاب در کتاب ویلیام شاکراس این اومده وقتی شاه میره توی چیز مکزیک خیلی از خبرنگارا میخواستن که اکسکلوسیو از یه مصاحبه بگیرن از مایک والاس گرفته پیتر جنین همه اون موقع، و هنری کیسینجر به شاه توصیه میکنه که با دیوید فراست این کارو بکنه نه با کسای دیگه، و توصیهش هم این بود که اونها سعی میکنن که خودشون رو مطرح کنن، دیوید فراست سعی میکنه که حرفه‌ای عمل کنه و شاه میپذیره. حالا اینم در مورد آقای رئیسی من کاملا واقعا خیلی حرفه‌ای عمل کرده بود، چون در مقابل لسلی استال که یک خبرنگار با سابقه است، چندین کتابش من خوندم سالها تو 60 منت اینا هستش، بنابراین کریستین امانپور عددی نیست. الان هم میدم که از نظر ریدینگ برنامه‌هاش اوف کرده که اصلا این میخواسته از این طریق خودش رو بیاره بالا، بسیار کار درستی کرده. اما آقای داروش سجادی عزیز یه چیزی دیدم از دیروز تا حال منو خیلی به خودش مشکوک کرده، و اون اینی که رئیس پلیس اسرائیل دیروز اعلام کرده، اینا جروسلم پست هم نوشته، که آقا در اینا نگران عید یهودی ها هستن در اسرائیل که گویا قرار آشوب بشه، و ایشون گفته که ما باید اینترنت رو قطع کنیم چون این اینترنت باعث میشه که همه چی به هم بریزه فلان، و الان این کاری که ایران کرده اسرائیل هم میخواد از اون الگو یاد بگیره. نظر شما در این مورد چیه؟ یه مقاله در این مورد در واقع به نوعی تالیفاسد رفتار ایران به عنوان تالیفاسد در واقع بیتازه منجه بودن، و در اصلا اسرائیل زیست سیاسی خودش رو مرهون همین کنترست ها بود. چون نگاه پس اخنه وزیر محس امینی وزارت خارجه اسرائیل تمامقت مورد از خانم محس امینی در واقع حمایت بود، در حالی که خود اسرائیل هم سماتی شده یکی باشه خبرنگار از جزای چیز رو با گلوله مستقیم کشتن، این روی از این چیز نمیگیره. نخوام بگم کارار میکنم ولی چون تصمیلی نمیگیره. دقیقا. و اما یه چیز دیگه من دیدم، این رو دلم میخواد که دوستا بهش توجه بکنن، حالا نظر شما رو میخوام بپرسم. پری روز روزنامه جروسلم پست یه مقاله‌ای داشت به قلم یکی از سردبیران خودش آقای فرانسمن، این نوشته بود که این تظاهراتی که در ایران شروع شده بر سر همین خانم مهسا امینی و خانم ها تو خیابون ریختن اینا زیاد دوام نخواهد داشت. حالا دلیلش چی بوده؟ میگه این موقتیه. چرا؟ چون کشورهای همسایه اطراف ایران هرگز از این حمایت نمی کنن، چون میترسن که همین جریان تو کشور اونا هم باشه، بنابراین اونا از این مسئله دوری میکنن. منتها تنها کشورهایی که از این تظاهرات زنان حمایت میکنن اروپا و امریکاست، و با آمدن آقای رئیسی و پلتفرمی که در سازمان ملل
ایشون انجام داده، این هم نشون میده که بله این حمایت حمایت آنچنانی نیست، فقط جنبه تبلیغاتی داره برای فشار روی ایران. بنابراین یکی دو روز دیگه این از بین میره. این دیگه مفسر جروسلم پست اینه داره مینویسه، پریروز دوستان میتونم برم بخونم. حالا نظر شما در مورد این اظهار نظر این صهیونیست‌ها چیه؟ لازم پرسم که چیز نوشته بوده، ولی خود من درست فردای همه ماجرای مشابه همه حرف بزنم که این جنبش نمیگیره و یک جنبش ایزایی و کوره و اونم دلیل داره. حالا چرا میگه میدونید اصلا تو توضیح تعریف جنبش های اجتماعی و سیاسی مؤلفه های خاصی رو لازم داره که بشه اونم جنبش تعریف که از جمله اینکه جنبش نیاز اولیش به یک پارادایم شیفت در کنار یک رهبری که بتونه ارگانیز کنه اتفاقات از این تئوری سر قضیه ریزش ساختمان متروپول اپلاوز یا سر قضیه اوکراین یا سر قضیه بنزین یا سر قضیه فوت مرحوم امینی یه سری حرکت های ایزایی که در نیشه های تاریخی داره. حالا چرا میگه نیشه های تاریخی داره و چرا میگم جواب نمیده؟ این ها دوست داشته ببینید ما باید به 117 سالری گسل فعال سیاسی ایران نشسته، گسلی که از مشروطیت سال 1986 و در اون مسئله روحانیت شیعه با تکیه به توده های مذهبی علیه دربار قاجار، دربار قرضزاده و خودداخته قاجار به قاجاری انقلاب مشروطه دیزاین میکنن. اما در میانه را این اعباه سالارهای روشنفکر و قرضزاده بودن که انقلاب مشروطه مذهبیون رو حاجت کردن و نه تنها حاجت کردن، بعد از دلیلی که در کوچه 1399 اعضا بشو اومدن برای اولین بار سکولاریزم و اباحه سالار قرضزاده رو بر خودش حکومت کردن. یعنی سلطنت پهلوی تونست انقلاب مشروطه روحانیت که ربوده شده بود رو در قالب یک فرمت که تحت حمایت دولت اون موقع انگلستان به تدوام قرار گرفت به قدرت برسونه. اما این آیت الله خمینی بود که بعد از 15 سال تبعید موفق شد یک بار دیگه انقلاب حاجت شده مشروطه و روحانیت رو با موفقیت در بهمن 57 بازتسکیری کنه. در اونجا جمهوری اسلامی رو بر اساس فرمتهای دین شیعه فلواقه به استراتژی کرد. اما از بعد پیروز انقلاب تو همین الان که من خدمت شما صحبت میکنم سکولاریزم با اصلاح یک روز هم از دست نداد که نداد که ملتهای بلحیل بتونه این انقلابی رو که فلواقه همون مشروطیتی بود که در کودتای رضاشا حاجت شده بود و حالا به قدرسی بود و چه در قالب جنگ، چه در قالب کودتا، چه در قالب درگیری منطقی مرزی اون موقع و بعد بحران های اقتصادی و تحریم ها فشار اقتصادی و همین آشوب های شهری به نوعی میخوان بازپس بگیره. اما همطور که گفتم چون پارادایم شیفت ندارن، چون لیدر ندارن، یه سری حرکت ایزاییشو نگاه بکنید، ما در دوم خرداد 76 اتفاقی افتاد که آقای خاتمی رئیس جمهور شون با بیست نماره اکثریتی و جنبش اصلاح طلبی را افته. خب این جنبش جنبش شادابی بود، اما همین جنبش هم توسط همین سکولاریز اباحه‌ساله و از ناحیه بیمبالاتی رهبران اصلاحات جنبش زمینگیر شد. چرا؟ چون در جنبش اصلاح طلبی رهبران اصلاح طلبی بیمبالاتها انقدر قطار رو پر از مسافرهای کثیر المقصد و متنافر المقصد کردن که به قول سید حجاریان از گوش تا سروش توش قرار داشت، عملا این قطاری که قرار به مقصد برسه از اسکات حرکت هم نکرده، اون جنبش در واقع از بین رفت. سال 96 بود که برای اولین بار شعاری اومد توی ادبیات سیاسی و ترمینولوژی سیاسی ایرانیا تحت عنوان اصلاح طلب اصولگرای دیگه تمام شد. این شما شعار مینیمال بوده چه من دارم این من نشون میده که در واقع روشن فکری سکولار و اباحه سالاری که تنسته بود به فرصت به مرکز یخوشیش سبار بشه و نفوذ کنه در ساختار نظامی که دنبال براندازش بود، حالا ناامید شده از صندوق رأی و از ناامید شده از انتخابات و سراحتا داره شعار میده که اصلاح طلب اصول دیگه تمام داره و در نمرشی رتابه تحریم کرد. تحریم انتخابات یعنی بستن دیندوز گفتگو از صندوق رأی با نظام و روی آوردن به جنگ های خیابانی. به همین دلیل هست که میخوام بگم که از آن نفرات رو نگاه کنید، چه در آشوب بنزین، چه در آشوب ساختمان متروپول، چه در آشوب تهاجمهای اوکراینی یا همه مهسا امینی، هیچ کدوم از اینا انگیزه اصلی اینا نیست. البته اینا رو بهانه کردن برای
دوم ریخت اون قید نسبت و چینه خودش از نظام که از پنج رفت به برست اصلا نه مازل بودن نوره کار بیاد نه بخواهش همدلی داشته منطقه این فرصت فرهم شد خوده از پیش بده که بتونن عمل بسی کنن در خوده خودشون از طریق چپ خیابود منطقه بر دفق اون تحلیلی که شما چرا از این پرس آن خوندی به دلیل استقدام رهبری به دلیل استقدام ارگانایتی بودن به دلیل استقدام پرادرم شید که بتونه جایی بودیم کنه من خاطرم از سال 76 این مقاله در هفته نامه‌وانه نوشتم که بزرگترین ویژگی مخالفه جمهوریستان اینه که نه بدن چی میخوان همین ندونستن چی میخوان ایشون در واقع فقط میدونن چی نمیخوان چون جایگزین ندارن الترناتیو ندارن پارادایم شیفت ندارن نتیجتا یه سری آشوبای شهری دامن میزنن که هم به نظام حد نمیزنه هم به بدن جامعه در پیش هم چی دردن ببخشید من این مقدار اطلاع کلمه هاش کردم ولی خب یاد بود مفصل صحبت کنم. خواهش میکنم. بینندگان گرامی داریم گفتگو میکنیم با آقای داریوش سجادی در تهران. به خاطر مشکلات اسکایپ هستش که ما از طریق تلفن با آقای سجادی داریم صحبت میکنیم. اما آقای سجادی، دو نظریه من شنیدم در امریکا که این آشوبا برای مدت زیادی برنامه ریزی شده بود و علتش هم به خاطر شکست مذاکرات برجام هستش و میخواستن که فشار تمام عیار روی ایران باشه، بلکه ایران کنار بیاد و با اومدن آقای رئیسی و سخنرانی که در سازمان ملل کرد گفت ما حاضریم برجام امضا کنیم، منتها کسی باید به ما گارانتی بده، به خاطر اینکه چون گارانتی نیست، قبلا هم امریکا زیر گارانتی زده بود چیزی که امضا کرده بود، بنابراین ما حق داریم و الان هم که دیگه نگران نیستیم، راهشو پیدا کردیم، با همین تحریم هم زندگی میکنیم و کشورهایی که تحریم شدن حالا ما با اینا داریم کار میکنیم. و از طرف دیگه دوست من میگفته که این جریان شانگهای هم نقش مهمی داشته، چون در اونجا یه سری مسائلای صحبت شده بود که ایران میتونه با کمک اون کشورها با همون پول محلی خودشون کار بکنن. نظر شما در مورد این دو نظریه چیه؟ ببینید واقعیت چیه که در مورد بگیم آقای ترامپ صراحتا در آخرین سخنرانی خودش در مجمع عمومی سازمان ملل در کشور ریاست جمهوری سریعا گفت که از طریق تحریم های فلج کننده اقتصادی جنوبی دنبال ایجاد آشوب های شهری در ایران نه دیگه خود صراحتا در سخنرانیش گفت آمریکایی در واقع مترتب این بودن به هستن که بتونن از طریق تحریم های اقتصادی همون کاری بکنن که با ونزوئلا کردن، همون کاری بکنن که با نیکاراگوئه کردن، همون کاری بکنن که با شوروی کردن و تونست از طریق بحران معیشت و مدیریت سرمایه های اون کشورهایی که به نوعی تمکین نکرد آمریکا رو به میلیتاریسم ناخواسته سرمایه‌های کشور رو در واقع کانالیزه کنن تو مجاری میلیتاریسم که نتیجهش بشه فشار معیشتی. یه اتفاق در نیکاراگوئه به موافقت افتاد که مثلا اوتادور از طریق سوموتور سازمان کنن در نهایتا شماره آمریکا رو بردن و ونزوئلا دارن همین کارو میکنن، چرا به ایران دارن این کارو میکنن؟ متوجه اتفاق مثلا جنگ اوکراین بود، جنگ اوکراین یک نعمتی بود که ناخواسته به نفع ایران تمام شد و توی اروپایی ها زیر فشار سنگین جنگ‌های سوخت وابسته به روسیه داشتن باعث شد که هم آمریکا و هم اروپا زیر فشار جنگ اوکراین کوتاه بیان به وجود بیاد. کمان که شما خود تو بستان من هم تو اریزونا هستم زندگی میکنم، فردای تحریم نفتی روسیه ما بودیم که در آمریکا بنزین از $3 رسید به $7، یعنی فشار ما این بدنه متوسط خود آمریکایی و توده های متوسط زیر فشار افزایش انقلاب مصرفی که همهشون بده میشنن لر شد و دوشید فشید دارن کار میکنن. از طرف دیگه تیبان شانگهای هم که با موفقیت دو هفته پیش در سمرقند ایران فاینال شد نهایی شد عضویتش، یعنی گشایش یک بازار بسیار بزرگ شد نشان بزرگتره، 1 میلیارد نفر در چین، 1 میلیارد اندی در هند، قدرت روسیه، قدرت برزیل، آرژانتین، اینا توانمندی امنیتی سیاسی و اقتصادی ایران به نفع بالای برده بالا گذاشته. چون که در آمریکا ما در آستانه انتخابات کنگره هستیم و دموکرات ها وضعیت بسیار شکنجه‌ای دارن و در موقعیتی نیستن که بتونن به ایران امتیاز بدن، کمترین امتیازی رو اینا بدن ریپابلیکن ها به نفع خودشون کنگره و سنا رو میبرن و گذشته از اینکه اساسا میلی هم به گوی دادن امتیاز به ایران نیستن، اساسا مشکل آمریکا چه ریپابلیکن چه دموکرات برجام نیست، انرژی هسته‌ای
ایران نیست، اینا دنبال حل قضیه نیستن، دنبال انحلال ماهیت قضیه هستن. چون هم ساختار یک نظام سرکشیه که حاضر نیست به هژمونی آمریکا تمکین کنه. در همین علت من معتقدم که آقای رئیسی درست گفتن، برجام رو نه امیدی بهش هست، چون آمریکایی‌ها فوان نه میتونن بدن نه میخوان بدن. بنابراین ایران تفاوت دوره در سبب شرط نوشته با روسیه و چین و شانگهای داره کار میکنه و فکر میکنم کار درستی هم داره میکنه. ممنونم آقای سجادی. به عنوان آخرین سوال، نمیخوام زیاد وقت بگیرم چون میدونم همه جا به شما زنگ میزنه. دیروز هم مصاحبت رو در البته ما میگیم سعودی اینترنشنال شنیدم، به خاطر متاسفانه این مشکل اسکایپ شما رو نذاشتن حرف بزنی، ولی دقیقاً و اما دوستایی که از ایران دیدن کردن در همین موقع که منم بودم، من از این 3 ماه بود در ایران بودم و ایران دوستایی دیگه که همزمان اومده بودن ایران و باهاشون در تماس هستیم، اینا به این نتیجه رسیدن که مشکل اساسی ایران در حال حاضر مشکل معیشتی و اقتصادی، سیاسی اصلا مطرح نیست. حالا ما بارها در این برنامه راجع به این مسئله صحبت کردیم که اگر دولت بتونه جلوی این گرانی ها را بگیره، مایحتاج مردم خودش خرید کنه و به بازار بده، اون قیمت ها تا پایین نیاد و مردم تو مغازه این قیمت ها را نبینن، هر چقدر میخوای به اینها یارانه بدن فلان هیچ کمکی نمی کنه، ولی اون قیمت ها را باید ببینن. آیا دولت در این مورد کاری کرده و میخواد بکنه؟ دلم میخواد در این مورد با ما صحبت کنید. ببینید واقعیت اینه که بحران معیشتی بزرگترین مشکل اصلی در داخل ایران. همین الان شما برید درگیری نگاه کنید، از شما بیاید این درگیری متعلق به جوان‌ها هستن که در حال تخلیه اون انباش ادرنالین خودش هستن که به دلیل مسائل معیشتی امکان ازدواج نداره، امکان شغل نداره، زیر فشار معیشتی بهترین نوکر در واقع استیپاشتلها هستن که تو بزنگاه‌های از این وقت تخریبگری و وندالیزم و اوباشگری بکنم. من این کار دارم میکنم. خب متعاقبم به حکومت هم در آرام کردن جمعه و حکومت در خوب میشه. بله من واضحه من دو سوم مشکلات فعلی با تأمین اقتصاد حل میشه. به این دقیقه هم برای همین هم کد کردم از ترامپ که وقتی به سریع تحریم های پدیم به دنبال آشوب شهری نه. این آشوب شهری تو آمریکا برای آمریکایی در سیاری خوب جاید تو در شیلی جاید به علاقه علاقه به جوبش قابل و در صحبت دیگر جاها. ولی خوشبختانه ایران تونسته مانایی کنه. اما اینکه تونسته به معنی نیست که زمان فیجا داشته باشه. باید در کوتاه مدت اتفاق رو در سبد اقتصاد جامعه روی اتفاق بوده که تاچ کنن، حس کنن اون بهبود رو. من معتقدم اگر ما کلا از اروپا آمریکا ناامید بشیم چون هیچ کاری نکردن و نمیکنن، بریم به طرف هم آسیا جنوب شرقی و شرق دور از طریق چین و روسیه و شانگهای بتونیم اقتصاد متعادل کنیم که ظاهرا دولت رئیس هم داره این کارو میکنه، من در کوتاه مدت افق خوبی برای اقتصاد ایران میبینم که بتونن زیرساخت اقتصادی رو به نحو طبقه متوسط و پایین تامین کنن. آقای سجاد انشالله برگشتی بیشتر در مورد مصاحبه شما با آقای امیر عبداللهی، من به اون پیشنهادی کرده بودی خیلی مورد توجه دوستا قرار گرفته، امریکا با شما صحبت می‌کنم. حتما امیدوارم موفق باشید، پیشنهاد بسیار خوبه. به هر حال سپاسگزارم از وقتتون. من به شما شب بخیر میگم در تهران. خدا نگهدار. دوستان گرامی، گفتگوی ما را با آقای داریوش سجادی در خب دوستان گرامی گفتگوی ما را با آقای داریوش سجادی در تهران شنیدید. گفتم به خاطر مشکلات اینترنت در ایران ما مجبور شدیم که از طریق تلفن با آقای سجادی صحبت کنیم و به همین خاطر این برنامه را من زودتر براتون آپلود میکنم. و ما دوستان با ما در تماس باشید، اگر شما هم پیامی دارید چه به وسیله فایل صوتی و یا ویدیویی برای ما بفرستید در ارتباط با موضوعهایی که صحبت میکنیم پخش میکنیم که بقیه هم استفاده ببرن. ضمناً یادتون نره برنامه ها رو که میبینید حتما لایک بزنید، سابسکرایب بشید. سپاسگزارم از دوستایی که این برنامه را در سایت های خودشون پخش میکنن و دوستان کمک کنید هرچه زودتر ما به مرز 10,000 در یوتیوب برسیم. خیلی مهمه. تا الان هم میدونم که خیلی کمک کردید. همچنان ادامه بدید که
200 300 تا بیشتر نموده تا به 10,000 برسیم. اما دوستی در کانادا امیر در ارتباط با برنامه قبلی یه فایل صوتی فرستاده که براتون پخش میکنم. با پخش این برنامه منتظر پیام های شما هستم. منم از شما خداحافظی میکنم. انشالله که در برنامه های آینده بتونیم زنده با هم صحبت بکنیم و دوستان بتونن بیان رو خط. من از شما خداحافظی میکنم. حالا پیام امیر رو بشنوید. جناب مرتضوی سلام عرض شد خدمتتون. امیر هستم از ونکوور مجددا. وقتتون رو میگیرم، سعی میکنم خیلی کوتاه بگم که شما احتمالاً مسیج های خیلی زیادی دریافت میکنید در کل روز. میخواستم در مورد برنامه امروزتون بگم که آقای مسعود امیر رو آورده بودید. من اگه جای شما بودم قبلا یه ذره بیشتر فکر میکردم آقای مسعود امینی درست هستش که از خانواده مذهبی میاد، به قول خودشون مادرشون حاج خانم بوده و قبلا هم تو صحبتاتون فرموده بودید که شما برای کمیته ایرانی تو شهری که زندگی میکنید برنامه گذاشته بودید یه آشنایی با جامعه به اصطلاح هنری لس آنجلس دارید. منم یه تجربه کوچولو تو ونکوور با اینا دارم. از این جماعت بخاری در نمیاد، آبی گرم نمیشه برای ایران. حالا این بنده خدا مسعود امینی که نتونه سوار موج لس آنجلس بشه و به جایی برسه از نظر مالی، ولی بقیهشون هم از خواننده و نوازنده و شاعر 99%شون بنده پول هستن، اصلا کاری به ایران ندارن، کاری به جامعه ایرانی ندارن، کاری به سرنوشت ایران ندارن. این حرفایی هم که میزنن خودشونو ببخشید پاره میکنن به خاطر اینکه گیشه خودشونو پر کنن، تو بورس باشن، پابلیسیتی برای خودشون درست بکنن. خواننده‌ای که الان میادش خودشو داره ببخشید جر میده دم سازمان ملل، گنده گنده هشون. این خواننده 30 سال پیش 40 سال پیش توی نیویورک میمدش برای $1,000 میخوندشو برای اینکه دو بس بهش برسونن، براش کافی بود تو کاباره میخوند. علم که پشت استیج اختیار بستن دکمه های خودش هم نداره، بعد بغلسیاش بهش اجازه بدن. خودتونم میگم چون گفتی تجربه دارید با اینا کار کردن، 100% میدونه جامعه ای که شاهکار بینش پژو بشه هنرمندش، بازم احتمالا خودتون بکراندش رو میدونید چه توقعی دارید. تو اینا اسمارتشون باهوششون داریوش اقبالی هستش که اونم خودتون میدونید داستانش چیه. اونم نونش تو مخالفت با هم است. کلن ایشون من میدونم هستش 40 سال 50 سال با هر کی که بالا هستش ایشون مخالفت داره دیگه و رمز موفقیتش رو در این میبینه که کلن همیشه برعکس آب شنا بکنه. در صورت پاینده باشید، انشالله که سلامت باشید و همه خوبا تو این دنیا، همه ایرانی خوب تو این دنیا سرفراز باشن و مملکتمون از این مشکلاتی که الان داره بتونه صحیح و سالم رد بکنه. و دل من روشنه انشالله تا زمانی که ما زنده باشیم این گردش قدرت از غرب به شرق رو ببینیم و ببینیم که مملکتمون در اون جایگاهی که هستش برای مردمش هم رفاه آسایش بتونه بیاره، معیشت مردم رو تأمین بکنه و به جایگاه والایی که داره دوباره دست پیدا بکنه. شبتون خوش بشه در باستان و امیدوارم که شما برنامه های بعدیتون رو ما بتونیم ببینیم و ازش استفاده کنیم.